اما این که عمری هم میگویند که 12 خلیفه خواهد بود بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. این احادیث در کتب اونها به نحو متواتر آمده و لذا کلام رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر حق، نمیتونه دروغ باشد. اگر ایشان فرموده 12 خلیفه باشد 13 خلیفه بیاید، کلامشان باطل، دروغه. ایشان 12 تا فرموده 15 تا 20 تا خلیفه بشود، خب قطعا دروغ گفته. یا اگر 12 تا گفته کمتر شد، 9 تا شد، 7 تا شد، بازم دروغه. لذا کلام رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که بعد ایشان 12 خلیفه خواهد بود بر حق. و در تمام فرق اسلامیه بجز از اثنا عشری دیگر شما طایفه‌ای پیدا نمی‌کنید قائل هستند به ائمه 12 گانه. و اینطوری هم نیست که بله رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اونها را معرفی نکرده باشه. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اونها را معرفی کرده با اسمشان، با القابشان، با کنیه هایشان و با تمام خدمت شما عرض بکنم القاب ایشان و نسب ایشان و اسم ایشان و خود اینا جماعت روایت کرده. این کتاب فرائض الصمتین جناب حموینی هست که استاد جناب خدمت شما عرض کنم که استاد ذهبی می باشد و ذهبی در کتاب المعجم المختص بالمحدثین ترجمه ایشان را آورده و خودش تصحیح کرده که استاد من هست. و در این کتاب احادیث زیاد آورده که اسامی 12 امام در اون هست. این کتاب فرائض الصمتین دوستان عزیز فی فضائل المرتضی والبتول والسبتین تألیف مرحوم ابراهیم بن محمد بن مؤید جوینی خراسانی و این کتاب چاپ سوریه می باشد، چاپ جمهوریت العربیه السوریه. در اینجا در مجلد دوم صفحه 229 حدیث 547 حدیثی هست که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن ان خلفائی و اوصیائی و حجج الله علی الخلق بعدی الا 12 اولهم اخی و آخرهم ولدي قيل يا رسول الله ومن أخوك قال علي بن أبي طالب قيل فمن ولدك قال المهدي يملأه الأرض عدلا وقسطا كما ملئت ظلما وجورا. فرمودن خلفاء من بعد از من 12 نفر هستند، اولشان برادر من و آخرشان فرزند من. پرسیدن برادر شما کیست؟ فرمودن امیر المؤمنین علیه السلام. پسر شما کیست؟ فرمودن مهدی آخر الزمان. و در احادیث دیگر اونجا اسامی 12 امام علیهم السلام را که در اونها تصریح شده به اسامی ائمه اثنی عشر علیهم السلام آورده. حالا من این حدیث دیگر را برای شما نشان بدم که تصریح کرده بر اسامی اونها. اجازه خاموش ساکت. این کتاب فرائض الصمتین دوستان عزیز حدیث باب 42 حدیث 427 حدیث طولانی از جابر بن عبدالله انصاری که اسم 12 امام را در اینجا آورده. بله که اولشان امیر المؤمنین علیه السلام و سبتیک حسن و حسین و جعلت حسین خازن وحی و اکرمته بالشهاده و ختمت له بالسعاده. بعد از ایشان بله اولهم علی سید العابدین و زین الاودیاء الماضین ثم محمد الباقر لعلمي ثم جعفر عليه الصلاة والسلام الراد عليه كالراد عليه و تا 12 امام اسامیش آوردن. لذا اونها هم اسامیش هم معلومه. شما اینطوری نگید که جماعت عمریه نمیدانن، کتابای خود مراجعه بکنن اسامی اونها آمده. اما این سوال شما اگر خلافت به امیر المؤمنین علیه السلام میرسید و بله ابوبکر عمر غصب نمیکردن، خب اینا چند سال حکومت میکرد؟ بعد از 12 امام نوبت کی میرسید؟ خب ما شیعیان شما فراموش کردی برادر بزرگوار من، ما قائل به رجعت هستیم که وقتی که مدت امامت امام 12 علیه السلام پایان یافت، بعد از ایشان بله امام حسین علیه السلام به دنیا برمیگردد و هزاران سال حکومت میکنه. همون طوری که شما گفتی که اینا هزاران سال حکومت، بله امام حسین علیه السلام هزاران سال حکومت میکنه. بعد از ایشان ائمه اطهار علیهم السلام یکی بعد از دیگری میان تا قیامت حکومت میکنن و خداوند متعال هیچ وقت زمین را بی حجت خود قرار نمیدهد. و در قرآن کریم کسانی که مرده بودن دوباره زنده شدن زیاد آمده، مانند اصحاب کهف که دوباره زنده شدن. بله مانند خدمت شما به عرض برسانم که اون کسی که از قریه میگذشت و خاویتون علی عروشها جناب ارمیا بود اسمشان که بعد از 100 سال خداوند متعال ایشان را دوباره زنده کرد. لذا این که دوباره ائمه علیهم السلام به دنیا برمیگردن این صحیح و ثابت است.